تا حالا زیر یه آسمون پرستاره وایسادی و از خودت پرسیدی که من چرا اینجام؟ اصلا چی شد که یه رو چشم باز کردیم رو خودمون رو وسط این دنیای عجیب پیدا کردیم؟ یا وقتی که نفس آخر رو میکشیم قراره چی بشه؟ حقیقت اینه که ما درباره گذشته و آینده خیلی دور خودمون هیچی نمیدونیم. مثل اینه که پرتت کنم وسط یه سریال طولانی بدون اینکه بدونی فصل‌های قبل چی بوده یا داستان قراره چطور تموم بشه. واسه همین سوالایی مثل هدف زندگی چیه، از وقتی انسان شدیم مثل یه سایه دنبالمون راه افتادن. این پرسش‌ها ریشه تو ساختار مغز انسان دارن. مغز ما که طی میلیون‌ها سال تکامل پیدا کرده، به دنبال الگوها و معانی تو محیط اطرافشه تا بتونه بقا رو تضمین کنه. اما وقتی با ناشناخته‌های عظیمی مثل مرگ یا کیهان بی‌نهایت روبرو میشیم، این نیاز به معنا به یه چالش بزرگ تبدیل میشه. روانشناسان معتقدن که این سوالا از یه حس عمیق ناهماهنگی شناختی میاد، جایی که ذهن ما بین واقعیت‌های بی‌رحم جهان و نیاز به درک و کنترل تضاد پیدا میکنه. بعضی‌ها تو آغوش دین و باورها پناه گرفتن. اونا میگن یه نیروی عظیم ما رو خلق کرده و هر قدمی که تو این دنیا برمی‌داریم یه روز توی یه دنیای دیگه نتیجهشو می‌بینیم. این باورها به انسان حس امنیت و تعلق میدن و به عنوان یه مکانیزم مقابله‌ای در برابر اضطراب وجودی عمل میکنن. یه عده دیگه عشق رو معنا کردن. میگن لحظه‌هایی که با آدمای عزیزمون میگذرونیم همون چیزیه که زندگی رو ارزشمند میکنه. علم عصب شناسی هم اینو تایید میکنه که ما وقتی که با عزیزانمون هستیم هورمون‌هایی مثل اکسیتوسین و دوپامین ترشح میشن که حس خوشبختی و ارتباط عمیق رو تقویت میکنن. یه سری هم میگن همین که نفس میکشیم، همین که هستیم، خودش به اندازه کافی معجزه است. ولی یه گروه دیگه هم هستن، نیهیلیست‌ها یا همون پوچگراها، که میگن زندگی هیچ معنایی نداره. همه خوشی‌ها، دردها، موفقیت‌ها، شکست‌ها، همشون یه بازی بی‌منطقن. نیهیلیسم به عنوان یه فلسفه ریشه تو این ایده داره که هیچ حقیقت عینی و جهان شمولی وجود نداره. پذیرش این دیدگاه هم میتونه آزادکننده باشه و هم ویرانگر. آزاد کننده از این جهت که فرد رو از قید باورهای تحمیلی آزاد میکنه و ویرانگر چون میتونه به حس انزوا و افسردگی وجودی منجر بشه. مطالعات نشون میدن که وقتی افراد با حس پوچی مواجه میشن ممکنه به رفتارهای خودتخریبی یا بی‌تفاوتی دچار بشن، مگر اینکه راهی برای خلق معنا پیدا کنن. هممون یه وقتایی این حس پوچی رو چشیدیم، اون لحظه‌های سنگین که انگار دنیا دور سرت میچرخه و هیچی برات مهم نیست. معمولا این حس وقتی میاد که باورهای قدیمیمون دارن فرو میریزن ولی هنوز چیزی جای اونا رو نگرفته. مثل اینه که بین دو ساحل گیر کردی، نه به خشکی قبلی میرسی نه هنوز جزیره جدید رو پیدا کردی. این حالت تو روانشناسی به عنوان بحران وجودی شناخته میشه. طبق نظریه‌های روانشناختی مثل نظریه خود از کارل راجرز، وقتی تصویر ذهنی ما از خودمون با واقعیت‌های زندگی همخوانی نداره، این احساسات پوچی شدت میگیرن. اما همین بحران میتونه نقطه شروعی برای رشد شخصیمون باشه اگه بتونیم با شجاعت با سوالات عمیقمون روبرو بشیم. همه این فکرای عمیق معمولا با یه سوال کوچولو شروع میشن. چرا؟ این سه حرف ساده میتونن کل دنیای ذهنتو زیر و رو کنن. مثلا با خودت فکر کنی چرا این هدف برام مهمه؟ این باور از کجا تو ذهنم جا خوش کرده؟ کی بهم گفته این درسته؟ اگه این چرا رو مثل یه نخ دنبال کنی، یه جایی به ته خط میرسی، به هیچی. جایی که دیگه هیچ جوابی نیست. اینجا دقیقاً همون جاییه که نیهیلیست‌ها وایسادن و میگن دیدی هیچ جوابی وجود نداره، همه چیز پوچه. در واقع از نظر علمی این نقطه میتونه نتیجه محدودیت‌های شناختی ما باشه. مغز انسان برای حل مسائل بقا طراحی شده، نه برای پاسخ به مسائل متافیزیکی عظیم. وقتی به این هیچی میرسیم، در واقع با محدودیت‌های ذاتی ذهنمون روبرو میشیم. واژه نیهیلیسم از ریشه لاتین میاد. نیهیل یعنی هیچ و ایسم یعنی ایدئولوژی. یه جورایی یه مکتب فکریه که میگه هیچ چیز واقعی نیست. نیهیلیسم به شکل‌های مختلفی بروز پیدا میکنه و هر کدوم زاویه‌های متفاوتی به این هیچ یا پوچی دارن. از نظر فلسفی نیهیلیسم میتونه یه ابزار نقد باشه که ما رو وادار کنه ساختارهای اجتماعی، فرهنگی و حتی شخصیمون رو زیر سوال ببریم. نیهیلیسم رو خیلی وقتا با بدبینی یا همون سینیسیسم یا بی‌تفاوتی یا همون آپاتی قاطی میکنن. ولی اینا هر کدوم یه دنیای جدا دارن. بدبین‌ها فکر میکنن همه آدما خودخواهن، ولی ته دلشون هنوز به یه خوبی باور دارن. بی‌تفاوت‌ها ممکنه قبول داشته باشن زندگی معنایی داره، ولی براشون مهم نیست. ولی نیهیلیست‌ها میگن معنا اون دیگه چیه؟ اصلا همچین چیزی وجود نداره. از نظر روانکاوی بدبینی ریشه تو تجارب منفی و ناامیدی ما از دیگران داره، در حالی که بی‌تفاوتی میتونه نتیجه خستگی عاطفی یا افسردگی باشه. اما نیهیلیسم یه موضوع فلسفی عمیق‌تره که نیاز به تأمل بیشتر داره.
یه پارادوکس جالب تو نیهیلیسم هست. اگه به هیچ چیز باور داری، یعنی داری به یه چیز، یعنی هیچ یا پوچی ایمان میاری. پس حتی نیهیلیسم هم نمیتونه کاملا پوچ باشه، چون خودش یه جور باور محسوب میشه. این پارادوکس تو فلسفه مدرن خیلی مورد بحث بوده. فیلسوفایی مثل ژان پل سارتر معتقد بودن که حتی تو دل پوچی، انسان با آزادی مطلق میتونه معنا خلق کنه. این دیدگاه اگزیستانسیالیستی نیهیلیسم رو نه یه بمب است، بلکه یه نقطه شروع میبینه. نیهیلیسم اول از دل داستان‌ها و ادبیات زاده شد، بعد پاشو به فلسفه باز کرد. واسه همین تو فلسفه‌های کلاسیک تعریف سفت و سختی نداره و شکل‌های مختلفی به خودش گرفته. نیهیلیسم سیاسی میگه باید همه ساختارهای اجتماعی، سیاسی و مذهبی رو نابود کنیم تا بشریت یه نفس راحت بکشه. این دیدگاه تو تاریخ با جنبش‌های آنارشیستی و انقلابی گره خورده. نیهیلیسم اخلاقی میگه هیچ ارزش اخلاقی ثابتی وجود نداره. خوب و بد فقط یه سری قانونن که جامعه اختراعشون کرده. از نظر علمی این ایده با نظریه‌های تکاملی همخونی داره، چون اخلاق به عنوان یه ابزار اجتماعی برای بقای گروه‌های انسانی شکل گرفته. نیهیلیسم وجودی هم میگه زندگی از اساس هیچ ارزش و هدفی نداره. این نوع نیهیلیسم بیشترین تاثیر رو روی روان انسان مدرن گذاشته، چون مستقیما با حس هویت و هدفمندی درگیره. از نظر نیهیلیست ها همه چیز از دولت و دین گرفته تا اخلاق و فرهنگ فقط یه سری زنجیرن که دور دست و پای آزادی ما پیچیده شدن. حالا سوال اصلی اینه، اگه نتونیم هر کاری که دلمون خواست انجام بدیم، آیا واقعا آزادیم؟ این سوال از نظر روانشناختی هم خیلی مهمه. آزادی مطلق میتونه به اضطراب منجر بشه، چون بدون چارچوب انسان احساس گم شدن میکنه. پارادوکس آزادی اینه که ما به یه حداقل ساختار نیاز داریم تا بتونیم خلاق و معنادار عمل کنیم. توی یه پست توییتری یکی پرسید که اگه مجبور باشی بین نجات سگت و یه آدم غریبه یکی رو انتخاب کنی، کدومو نجات میدی؟ اکثر جوابا این بود که سگمو. بعد یکی پرسید چرا فکر میکنی جون آدم ارزشمندتره؟ و جالب اینجاست که هیچ کس نتونست یه دلیل محکم و منطقی بیاره. این دقیقاً همون چیزیه که نیهیلیسم روش انگشت میذاره. خیلی از باورهای عمیقمون وقتی زیر ذره‌بین میرن، انگار روی هوا بنا شدن. از نظر روانشناختی این واکنش‌ها نشون دهنده تاثیر احساسات و تعلقات شخصیمون روی قضاوت‌های اخلاقی است. مطالعات عصب‌شناسی هم نشون میدن که تصمیم‌گیری‌های اخلاقی ما اغلب تحت تاثیر بخش‌های احساسی مغز ما قرار دارن، نه صرفاً منطق. این حقیقت یکم ترسناکه، نه؟ اگه قبول کنیم زندگی هیچ معنایی نداره، انگار همه این پیشرفت‌ها، علم، تکنولوژی، مبارزه برای آزادی هیچ فرقی به حال دنیا نداره. مثل اینه که یه نقاشی قشنگ بکشی ولی بدون که آخرش قراره تو آتیش بندازیش. همه بالا و پایین‌های زندگی، همه اشک‌ها و خنده‌ها انگار تهش به یه بن‌بست میرسن. این حس حتی میتونه با آنتروپی کیهانی هم مرتبط باشه. همه چیز در نهایت به سمت بی‌نظمی و فروپاشی میره. این دیدگاه میتونه به یه نوع افسردگی همگانی منجر بشه، مگر اینکه بتونیم معنای شخصیمون رو تو مقیاس کوچکتر پیدا کنیم. نیچه، فیلسوف معروف آلمانی، یه جورایی هم عاشق نیهیلیسم بود، هم ازش وحشت داشت. از یه طرف میگفت هیچ حقیقت مطلقی وجود نداره. هر چیزی که فکر میکنیم واقعیه، فقط یه داستان قشنگه که خودمون بافتیم. جمله معروفش که میگفت خدا مرده، همینو نشون میده. البته منظور نیچه مرگ خدا به معنای واقعی نبود، بلکه مرگ تاثیر دین توی زندگی انسان مدرن بود. ولی نیچه از طرف دیگه هشدار میداد که اگه نیهیلیسم همه جا رو بگیره، تمدن بشری مثل یه دومینو فرو میریزه. چون اگه هیچ چیز ارزش نداشته باشه، چطور میتونیم بگیم بردهداری، ظلم یا نسل‌کشی بده؟ ته دلمون میدونیم این کارا وحشتناکه، ولی وقتی یکی بپرسه چرا، انگار زبونمون بند میاد، چون منطق محکمی برای اثباتش نداریم. نیچه معتقد بود که بعد از فروپاشی این ارزش‌ها، انسان باید به ابرمرد تبدیل بشه، کسی که ارزش‌های جدید و شخصی خودش رو خلق میکنه. این ایده به مفهوم خودشکوفایی که آبراهام مازلو هم اشاره کرده شباهت داره، جایی که فرد با پذیرش مسئولیت کامل زندگیش به بالاترین سطح رشد روانی میرسه. بعضی‌ها نیچه رو مقصر چیزایی مثل نازیسم میدونن، چون نیهیلیسم رو تبلیغ میکرد، ولی خودش اعتقاد داشت اگه بتونیم از این پوچی عبور کنیم، میتونیم یه دنیای جدید و بهتر بسازیم. میگفت خراب کردن یه خونه قدیمی یعنی فرصت ساختن یه عمارت بزرگ و زیبا. این نظر نیچه با نظریه‌های روانشناختی مدرن درباره رشد پس از سانحه هم همخوانی داره، جایی که افراد بعد از مواجهه با بحران‌های عمیق به درک عمیق‌تر و معنادارتری از زندگی میرسن. حالا یه لحظه چشمتو ببند و به دنیای امروز فکر کن. تو فضای مجازی، تو خیابونا، تو بحث‌های روزمره، ادیان دیگه مثل قبل حرف آخر رو نمیزنن. باورهای قدیمی یکی یکی دارن رنگ میبازن. هر ایده‌ای حتی اگه عجیب یا ترسناک باشه، یه گوشه از دنیا کلی طرفدار داره. و وقتی میپرسی چرا اینو باور داری، معمولا جوابی جز سکوت یا یه شونه بالا انداختن نمیگیری.
شاید همین حالا داریم توی موج جدید از نیهیلیسم غرق میشیم. شاید یه روز برسه که دیگه هیچ کس نتونه به یکی دیگه بگه تو داری اشتباه میکنی، چون هیچ متر و معیاری برای درست و غلط وجود نداره. این پدیده با پلورالیسم فرهنگی و نسبیت گرایی مدرن هم گره خورده، جایی که تنوع باورها باعث شده هیچ ارزش مشترکی به عنوان یه مرجع باقی نمونه. ویلیام شکسپیر شاعر و نمایشنامه‌نویس بزرگی جمله داره که انگار برای همین روزا گفته شده: زندگی یه سایه است که راه میره، یه بازیگر بدبخته که یکم روی صحنه بالا و پایین میپره و بعد غیبش میزنه. یه قصه است پر از سر و صدا و خشم که هیچ معنایی نداره. ولی خب حالا که زندگی واقعا بی‌معناست، پس چرا نباید از همین لحظه‌های بی‌معنایی لذت ببریم؟ به جای اینکه درگیر لیوان نیمه پر یا نیمه خالی باشیم، چرا لیوانو پرت نکنیم اونور و مستقیم از سرچشمه زندگی لذت نبریم؟ نظریه جریان از میهای چیکسنت-میهای روانشناس معروف میگه وقتی کاملا تو لحظه غرق میشیم و از فعالیت هامون لذت میبریم، حس رضایت عمیقی پیدا میکنیم، حتی اگه اون فعالیت معنی بزرگی نداشته باشه. بودن ما خودش یه معجزه است. از نظر علمی احتمال شکل‌گیری حیات روی زمین به قدری ناچیزه که وجود ما واقعا یه اتفاق خارق‌العاده است. یه شب که بیخواب شدی و به سقف زل زدی، یا یه غروب که دلت گرفته، ممکنه از خودت بپرسی اگه آخرش همه چیز پوچه، چرا باید ادامه بدم؟ چرا باید بجنگم؟ چرا باید زندگی کنم؟ جواب این سوال درست تو دل خودشه. چون هیچ چیز از قبل نوشته نشده، چون هیچ معنایی از آسمون نازل نشده. تو آزادی که خودت برای زندگیت معنا بسازی. اگه دنیا یه سناریوی آماده بود، تو فقط یه عروسک خیمه شب بازی بودی. ولی حالا وسط این طوفان بی‌منطقی، تو خودت یه نویسنده‌ای. تو قهرمان قصه خودتی که با دستای خالی از دل سیاهی معنا بیرون میاره. اگزیستانسیالیسم میگه انسان با انتخاب‌ها و مسئولیت پذیریش معنا خلق میکنه. هیچ کس بهت قول نداده که همیشه خوشبخت باشی. هیچ نیرویی تضمین نکرده که زندگی عادلانه است. هیچ قانونی نگفته که فقط باید شادی ببینی و درد نکشی. همه چیز مثل یه بازی بی‌قاعده است و دقیقاً به خاطر همین تو میتونی قاعده‌های خودتو بنویسی. هر اشکی که میریزی، هر خنده‌ای که از ته دلته، هر لحظه‌ای که عاشق میشی، انتخاب خودته. توی این دنیای بدون چرا، هر لبخندی که میزنی، هر امیدی که میسازی، هر بخششی که میکنی، یه انقلابه. این انتخاب‌های کوچیک میتونن به عزت نفست منجر بشن، حسی که به ما قدرت میده تا روی زندگیمون کنترل داشته باشیم. شاید ته این راه هیچ چیزی منتظرمون نباشه. شاید همه این تلاش‌ها فقط یه جرقه کوچیک تو دل تاریکی باشن. ولی اگه بدونیم مقصد مهم نیست، اون وقت میفهمیم که خود مسیر، خود بودن، خود جنگیدن، همه چیز این بازیه. زندگی مسابقه برد و باخت نیست. زندگی بوم نقاشی سفیده، پر از رنگایی که هیچ کس مجبورت نکرده باشون نقاشی کنی. تو خودت انتخاب میکنی که این بوم قرار سفید بمونه یا یه چیزی توش نقاشی بشه. پس وقتی عاشق میشی با تمام وجود عاشق شو، حتی اگه بدونی که ممکنه دلت بشکنه. وقتی میخندی بی بهونه بخند، حتی اگه دنیا بخواد اخماتو ببینه. وقتی زمین میخوری با دستای خودت بلند شو، چون خودت قهرمان قصه خودتی. عشق ببرز حتی اگه نفهمن. ببخش حتی اگه قدرتو ندونن. رویاهاتو دنبال کن حتی اگه 1000 بار ببازی. چون ارزش زندگی تو همینه. تو انتخاب کردی بازی کنی، نه اینکه فقط از دور نگاه کنی. تو به دنیا نیومدی که کامل باشی، نیومدی که بی‌نقص باشی، اومدی که واقعی باشی. واقعی زندگی کن، واقعی دوست داشته باش، واقعی شکست بخور، واقعی بلند شو. چون تو یه لحظه بی‌نظیر تو این بی‌نهایتی زمان هستی. یه صدای کوچیک ولی پرقدرت وسط یه سکوت ابدی. اگه دنیا بی‌معناست، تو براش معنا بساز. اگه زندگی بی‌رحمه، تو مهربون‌تر باش. اگه آینده تاریکه، تو با نور و امید قدم بردار. چون در نهایت این تویی که تصمیم میگیری این زندگی یه تراژدی غم‌انگیز باشه یا یه معجزه هیجان انگیز. با همه پوچی‌هاش، با همه بی‌رحمی‌هاش، زندگی هنوز قشنگ‌ترین شانسیه که بهمون داده شده. پس این شانس رو بغل کن و قصه خودتو بنویس.